توی فلورانس درس خوندم، فوق لیسانس هم فشن سیستم دیزاین خوندم. شاید تو اصلا فشن یاد بگیری ماشین طراحی کنی. توی این ترند بوک هایی که دارن ارائه میدن میگن لباسی رو دیزاین کنین که فانکشنال باشه. توی طراحی میگن که فرم فالوز فانکشن. من گفتن لباس اسکیت بوردها، بسکتبالیستا اینا رو بیاریم ببریم بالا. چی مشخص میکنه چی ترند میشه؟ یکیش سوشال میدیا، بعدی ایجنسی های فورکاستینگن که از همه مهمترین. یه سری لباسا رو ما تو فشن شوها میبینیم که پرکتیکال نیست. هدف از ساخت اینا چیه؟ چند وقت پیش رفتم تو قسمت NFT و تازه فهمیدم که بابا اصلا دنیای ما داره میره اینوری. کسی که دکترن همش باید تحقیق کنن، همش باید بخونن. فشن هم همینه، هم باید گذشتهشو بخونی، همین که چه اتفاقایی داره تو دنیای امروز میفته. یعنی هر بار من یه موضوعی رو فکر میکنم نه برای من نیست، ولی وقتی باهاش آشنا میشم اینجوریه که ای بابا چرا ما کمتر میدونستیم راجبش. این هم که اوکیه. صدای منم اوکی دیگه. صدای تو آره اوکی، بر من اوکی. صدای تو هم اوکیه و این هم که داریم ریکورد میکنیم و شور میتونیم شروع کنیم. هر موقع پای بودی بگو بریم. باش بریم. خب روبرای پارمیز، سلام. long time no see به قول خارجی ها. چه خبر؟ من خوبم. خیلی خیلی دلم تنگ شده برای اون روزایی که ایران بودیم پارتی میکردیم و آره یهو بزرگ شدیم. میدونی چی میگم؟ یعنی احساس میکنم مثلا خیلی زود بزرگ شدیم و من اون موقع 26 سالم بود و الان 33 سالمه و خیلی زود گذشت. انگار مثلا 3 سال پیش بود، انگار 4 سال پیش بود. ولی 20 سال دهه 20 عجیبی داشتم مثلا، پر از تجربه‌های خوب و بد. 30 دیگه حالا یکم برای قوی تر باشی، یکم برام عجیب غریبه ولی باحاله. یعنی من بعضی موقع از یه طرف خیلی حالا حسرت نه، چون خیلی حالات شاید داریم کلمه حسرت رو به کار میبریم، یاد گذشته ها خیلی میکنم و خیلی دلم براشون تنگ میشه. ولی از یه طرف دیگه هم اینجوریم که هنوز قسمت باحالی مونده. میدونی به نظر من حالا من دیگه 35 دارم میشم دیگه رسما شدم اصلا. آره و دیگه به نزدیک 40یم، ولی باز دارم فکر میکنم که باحالی قضیه 40 و هنوز 35 تا 40. ببین من یعنی اینجوریم که پارت باحالش مونده، فقط قبلش تو بچگیمون دیگه حالا خودش به وجود اومد، ولی حداقل از الان به بعد و با دیزاین خودمون میتونیم طراحی کنیم چه جوری میخواد باشه. آره دیگه میدونی اون سن بالاه دیگه، نشستی داری از تجربات لذت میبری، استفادهشون میکنی. آره و واسه همین باید شروع کرد. یعنی به نظر من از الان خیلی خیلی مهمه که آدم هر کاری الان میکنه، حالا شاید باز میگی تو 20 که اصلا حواسمون نبود، 25 به بالا حالا باز یکم حواسا جمع شد، کارا شروع شد اینا. مثلا من که از 18 دارم کار میکنم، ولی دیگه 30 و کلا دهه 30 رو خیلی جدی گرفتم، به خاطر اینکه واقعا 40 میخوام اشغال کنم، واقعا میخوام اشغال کنم. یعنی دیگه مکسیمم رو میخوام اشغال کنم. من 30 رو دوست دارم، اگه راست شوخه دلم نمیخواد به دهه 20 برگردم. دهه باحالی بود، نمیفهمیدی، حالیت نبود، ولی 30 رو بیشتر دوست دارم. آره. تو از ایران زده بودی بیرون، من یادم اون موقع تو فکر کنم فلورانس داشتی درس می‌خوندی. آره من از 19 سالگی اومدم از ایران بیرون، 13 سال فلورانس زندگی کردم، بعد الان 3 ساله که برگشتم ایران دیگه، اومدم برای پدر مادرم باشم. دمت گرم، کار خیلی درستی داری می‌کنی. من تنها دغدغه‌ای که الان تو زندگیم دارم اینه که مامانمه. آره و من که پدرم فوت شد و الان من، خواهرم و مادرم هر سه تا تک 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 تو 3 تا کشوریم و به شکل باور نکردنی عذاب آور این داستان و این قضیه. اصلا من تایمی که کرونا شد که من دیگه از ایتالیا زدم بیرون، هم یه دپرشن گرفتم، همش احساس میکردم که من دیگه مامان بابا میخوام. یعنی یه بچه لوسی شده بودم که میگفتم با 13 سال دور بودی که چی بشه، حالا پندمیک هم شده و هیچ کاری نمیتونیم بکنین و همه دارن میمیرن که چی دور وایسی. این همه که درس بعد میخوندی، کار بعد میکردی کردی دیگه، بس بیا برو پیش اونا. به خاطر همین دیگه برگشتم و اومدم
یهو دیدم وای چقدر پیر شدن این دستاشون رو که من میدیدم دیگه همینجوری گلوله های اشک میریختم که نه دیگه بس. اصلا اومدم ایران، قرار نبود برگردم ایران، بعد که اومدم یهو با این صحنه مواجه شدم، یهو به بابام گفتم نه من نمیخوام برگردم. آره و شاید خیلیا درک این قضیه براشون خیلی راحت نباشه اگر تجربهش نکرده باشن، ولی نه منم همینطوریه. یعنی منم اینجوریم که اصلا دلیل این همه دوری برای چیه، چرا، میدونی؟ و بعد آره میخوری به مشکلات کشورت که اصلا دلیلش اینه که نمیدونم ما رو ترکونه. این همه دوست پیدا کردیم، این همه بچه بودیم، مامانه به ما میگفت برو دوستای خوب پیدا کن، برو با بچه درس کن. که چی، هممون که یه گوشه دیگه افتادیم، میدونی؟ همه یه دونه رفتن. از اصلا افتضاحه. چرا خانواده ها پاچیدن از هم دیگه، هر کی یه جاست، خواهر من باید یه جا دیگه باشه، مامان من باید، اصلا اینا رو نمیبینن. یعنی چرا میبینن نمیفهمن. ولی اینا رو ولش کن، بذار اصلا حالا، یعنی نکتهش اینطوریه که ما باید کاره رو جمع کنیم بگیریم دستمون و الان هم داریم همین کارو میکنیم و امیدوارم آره که هرچه سریعتر همه دوباره برگردن به آغوش گرم خانواده، چون واقعا من این کارو دوست دارم بکنم. یعنی من واقعا من مامانم یا مثلا میگه آخ دستم درد گرفت، یا مثلا دنیای من خراب میشه آخ تو کانادا، وای میدونی؟ وای و دقیقا و میدونم چه حالی به دست میده. آره و اصلا دلیلی نمیبینم که، یعنی خیلی احساس بی‌غیرتی میکنم، بذار اینطوری بگم، خیلی احساس بی‌غیرتی میکنم الان کانادا، مامانم ایران تموم نه شد. اینجوری که نیست، بالاخره یه شرایطی ایجاب میکنه که این اتفاق برات افتاده، ولی اینی که کار از دستت بر نمیاد و دوری، اون بیشتر برات عذاب آوره. دقیقاً آره دقیقاً. و من حالا همش آره داستان تو و مثلا من تو پادکست مثلا با سپر سرلک هم صحبت کرده بودم. سپرم از ایران رفت بیرون آشپزی، مثلا رفت یه جای دیگه درس خوند، بعد برگشت ایران شروع کرد مثلا سعی کنه اون علمی که داشته رو مدرنایز کنه بیاره اینجا. مثلا منم از ایران اومدم بیرون، با دنیای استارتاپ آشنا شدم، تو اون دوره که برگشتم تو ایران سعی کردم مثلا دوباره اون علم رو بیارم توی اون کشور. و اصلا دنیا همیشه همینطوری بوده، این رفتی به ایران نداره. قدیمم خلبان ها میرفتن بیرون خلبانی یاد میگرفتن، بچه‌ها از ایران می اومدن بیرون. یعنی علم، تمام این چه میدونم این مالا و این هایپر مارکت ها و این چیزایی که تو ایرانه، یکی اومده دیده دیگه، اومده مال ما نمیدونیم چیه، الگو اومده برداری دیده. کردیم. آره رستوران دیده اومده ایران. یعنی به هر آره حال اصلا دنیا یعنی چرخیدن. اینا رو حالا اسمشو گذاشتن نمیدونم غرب زدگی و آره نمیدونم. آفرین قبل زدگی. آره ولی خب دنیا اینه دیگه، یعنی انسان ها دارن با هم دیگه کار میکنن، با هم صحبت میکنن، از هم دیگه دارن یاد میگیرن دیگه. حالا چون حرفی توی قسمت علم و ایناش نداشتن، اینا شد تهاجم فرهنگی. من یادم مادر من زبان انگلیسی اصلا میخوند، اصلا زندگی اینا عوض شد، یعنی انقلاب شد و اینا، بعد اصلا زبان انگلیسی شد تهاجم فرهنگی و اصلا مامان من داشت زبان میخونه، اصلا یهو انگار مثلا الینیت شدن، یعنی اصلا اینکه شما دارین کار غلطی اصلا دارین میکنین. ولی فکر کنم تجربه تو هم یه همچین چیزی بود، تو هم رفتی فشن خوندی و اینا و بعد اومدی ایران و فکر کنم یه چیزی اونور یاد گرفتی و علمش برات جذاب بود که این کار انجام بدی. اصلا اومدم ایران، اومدم شروع کنم کار کردن، یکم بلد نبودم سیستم ایران چه شکلی کار میکنه، فکر میکردم خب عین اون چیزی که من یاد گرفتم و بعد همون رو ببری جلو، ولی متاسفانه یه چیزای عجیب غریب دیدم که دیدم این بیسش خرابه و کسی دنبالش نمیره. میدونی یه سری من نمیگم البته طرحهای ایرانی بده، نه خیلی هاشون خوبه و قشنگه، جاهای خوبی هم دارن میرن، ولی این بیس خرابه. اونم از این لحاظ که میدونی یه عده آدم که سلیقه خوبی داشتن وارد این داستان شدن، سلیقه هم مهمه، و یه مقدار کسایی که سرمایه داشتن، سرمایه هم مهمه، ولی این دوتا کافی نیست برای اینکه بری توی قسمت فشن. فشن میدونی صنعت سهیل، و اصلا صنعتش انقدر گسترده و بزرگه، با صنعت مواد غذایی برابری میکنه، یعنی تولیدش به یه اندازه است و تو ایران هنوز کسی متوجه نشده این صنعته. همه اون حالت زیبا شناسی و اینا رو میبینن، یه قسمتی مثل اوتکوتو رو میبینن، در صورتی که اینجوری نیست. حالا اصلا تو قسمت صنعتیش کاری ندارم، برای اینکه من تو صنعت ایران وارد نشدم، خیلی هم اطلاعات ندارم راجبش، ولی مثلا اولین مشکلی که توی ایران دیدم اینی که کسی ریسرچ نمیکنه و همه مستقیم میرن سر طراحی کردن. نه اینجوری نیست. شما قبل از اینکه بخواین شروع کنین یه کالکشنی رو ارائه بدین، باید مثل هر برند معروف دیگه ای بیاین یه داستان سرایی بکنین و بگین این
کانسپتش از کجا اومده، اینسپیریشنش از کجا اومده، هریتیج داشته باشه، به یه دوره تاریخی برگرده، بگه مثلا از دوره دهه 90 الهام میگیرم، دهه 80 الهام میگیرم، مثلا چه میدونم لباسای رنسانس، لباسا میخوام یقه مثلا یقه‌های مربعی شکل باشه. هیچ کدوم این کانسپت، اینسپیریشن و هریتیج تو ایران رعایت نمیشه و این ریسرچ پشتش نیست. همه مستقیم میرن طراحی میکنن و همه فکر میکنن اولین چیزی که توی فشن حرف میزنه اینی که شما دست طراحی بزنین یا مثلا خیاطی بلد باشین. نه، طراحی میخواد، خیاطی میخواد، هر چی دانشتون رو بالاتر ببرین بهتره، نالج میخواد که باید به دنیای اطرافتون حتما دقت کنین. سیاست داره چه اتفاقی براش میفته، جامعه چه اتفاقی براش داره میفته و این آدما به چه چیزی نیاز دارن امروزه. نمیتونه همینجوری مستقیم. مثلا توی جایی که درس میدم یه مسابقه برگزار شده بود، توش دیدم که یکی از بچه‌ها یه کراسون رو آورده بود گذاشته رو لباس. بعد اینجوری بودم که خب ریسرچت راجع به چیه؟ نمیدونست ریسرچ یعنی چی. بعد گفتم خب این الهام خوبیه، خب صبح پا شدی کراسون تو خوردی و احساس کردی من میتونم با این لباس بزنم، ولی هیچ تحقیقی نشده بود که خب این کراسون از کدوم کشور میاد، بر چه اساسی این کراسونه مثلا به وجود اومده، این نونه، این مثل نون میمونه. مردم تو فقر بودن، مردم پول نداشتن مثلا چه میدونم ماکارون بخورن، حالا مثلا این کراسونه شده بود صبحانه روز. یعنی این ریسرچه که این کراسون از کجا به وجود اومده نبود، فقط کراسون مستقیم رفته بود چاپ شده بود روی لباس. و این اتفاق نمیتونه بیفته. اون تحقیقه اصلا شما رو به یه مسیری هدایت میکنه که کل کالکشنتون در میاد. شما با اون هم اینسپیریشن تو به دست میاری، هم کانسپت تو به دست میاری، هم مودبورد خوبی به دست میاری که از اون مودبورده به حجم و رنگ و متریال و همه اینا میرسی. از همه مهمتر اینی که شما باید با ترندها جلو بری که این اتفاق توی ایران نادیده گرفته میشه. کسی اصلا به ترند اهمیت نمیده. الان نصفی از لباسای ایران داره بر اساس سنت ایرانی ساخته میشه که این پارچه ها تقریبا پارچه هایی که از هند و مالزی و اینا میان، مثلا پارچه های ایرانی نیستن و به عنوان که مثلا تم ایرانی دارن ارائه میشن. خب اشتباهه. ما به دنیایی داریم توی زندگی میکنیم که ناخودآگاه ما وارد مد شده. یعنی کسی نمیتونه بگه وای من بر اساس مد پیش نمیرم. نه نه، این حرف اشتباهیه. چرا؟ برای اینکه از زمانی که سوشال میدیا اومده و همه آدما سمارت فون دارن و روی اینستاگرام، روی فیسبوکن، ناخودآگاه دارن با لباس پوشیدن آدمایی که بهشون علاقه دارن، حالا چه بازیگر باشه، چه فوتبالیست باشه، چه اصلا یه فشن بلاگر باشه، دارن آشنا میشن و یه روزی مثلا اینجوریه که خب من عروسی دعوتم، چقدر کت و شلوار مثلا این فوتبالیست باحاله، داره توی ایران میگرده که برسه به اون کت شلواره. پس وارد دنیای مد شده، پس داره با ترندها جلو میره. یعنی نمیشه یکی بگه که نه من بر اساس ترندها نمیرم. و این نیاز آدم هست که این لباسا اون بر اساس اون ترندها شما رو تامین کنه نیازتون رو. نمیتونین بگین نه مثلا من نمیخوام. نه، ما اصلا ناخودآگاه درگیر این داستانیم. خب یه سوال، وقتی ما از فشن حرف میزنیم معمولاً ذهنیت ماها میره به سمت پوشاک و لباس و شاید حتی مثلا آرایش و این داستانا. آره همشون هست. آیا فقط محدود به همین هست یا مثلا توی طراحی ماشین، مثلا قیافه ماشین کلاسیکه، آیا فشن روز حساب میشه؟ آیا آره مثلا همشون حساب میشه. آره خب آره. فشن تعریف داره هر یا چیز. کلمه فارسی داریم براش؟ ببین فشن اولش دوباره اشاره کردم یه صنعت شده. اولش که صنعته اصلا میتونه زیباشناسی رو پیروی کنه، میتونه زیباشناسی رو پیروی نکنه. ما اصلا یه قسمتی داریم، یه ساب کالچری داریم توی فشن. بذار اصلا تعریف ساب کالچر بگم. ساب کالچر یه گروهکایی هستن توی جامعه که اینا میان عقاید خودشون رو پیدا میکنن. حالا این عقاید میتونه یه مخالفت سیاسی داشته باشه، یا میتونه مثلا بر اساس محیط زیست بره جلو، یا میتونه بر اساس یه شعر یا یه موزیکی بره جلو. این گروهکا میان به اون اساس اعتقاد پیدا میکنن و نوع لباس پوشیدنشون رو عوض میکنن برای اینکه تو جامعه شناخته بشن. مثلا چی که میخوام بگم زیبا شناسی رو پیروی نمیکنه؟ ساب کالچر گرانج. نیروانا رو یادته؟
آره. نیروانا اولین کسایی بودن که اصلا این ساب کالچر گرانج رو ارائه دادن، کسایی بودن که هیچ زیباشناسی رو پیروی نمی‌کردن، اصلا به معنای زباله بودن. الان طرز لباس پوشیدن گرانجا برای ما خیلی طبیعیه، ولی اون زمانی که تو دهه 90 به وجود اومد توی آمریکا، همه مثلا بزرگسالا اینجوری بودن، چه طرز لباس پوشیدنه، شلوارای پاره، یا مثلا تیشرت روش یه دونه پیراهن مردونه، حالا مثلا از جنسای مثلا چارخونه و تارتان و اینا بود، و موهای ژولیده، و اصلا هیچ زیباشناسی کلاسیکی رو تو توش نمیدیدی، کاملا سنت چکن بود. خیلی آدم شلخته بود، انگار لباس تو خونه رو پوشیده بود اومده بود مثلا بیرون. و این همون سبک کالچر و فرهنگ هیپیا، درسته؟ نه یعنی نه، با یه حال هیپیا فرق داره. فرق داره. هیپیا خیلی استریت استایل که یه سیاه‌پوستایی بودن که توی آمریکا، چون اینا همیشه مواجه بودن با نژاد پرسی تو آمریکا، اومدن یه موزیکی رپ و هیپ هاپ رو به وجود آوردن که توی این موزیکه می اومدن با استعاره و مثلا کنایه زنی و اینا از مشکلات جامعه خودشون حرف می زدن. سبک لباس پوشیدنشون یکم شبیه هست، مثلا کارگو پنس می پوشیدن، شلوارای پاره، بریک دنس میکردن، خیلی کفشای نایک و آدیداس میپوشیدن، چون اولین برندهایی بودن تو دنیا که اومدن روی اینا سرمایه گذاری کردن، روی این هیپ هاپیا، روی این رپرها. اصلا یه موزیک ویدیو بود، نمیدونم یادته یا نه، اسمش ران دی ام سی بود. آره راندی اصلا از اون هم شروع شد. کفش چی میپوشیدن؟ آدیداس سه آره. خطی بود. آره. مهم. اونا رو سوپر میپوشیدن. استارا آره سوپر استار فکر کنم مثلا آره زمانی بود که سوپرستار بود. تقریبا من یادم تو مدرسه مثلا 20 نفر بودیم، 18 تامون مثلا سوپر استار پامون بود. آره آفرین، همه عین هم بودیم. آره خلاصه که هیپ هاپ هم یه نوع یه نوع ساب کالچرها حساب میشن، یه گروهک های سیاه‌پوستی بودن که عقاید خاص خودشونو داشتن، لباس پوشیدن خودشون هم داشتن، کتای چرم هم میپوشیدن، بامبر جکت و همه اینا بود. ولی چیزی که میخواستم بگم، آره این گرانجا یه کسایی بودن که اصلا زیباشناسی رو پیروی نمیکردن و دنیای مد رو آشنا کردن، که دیگه کی گفته حتما باید کلاسیک باشین زیباشناسی باشیم؟ نه، مد میتونه زیباشناسی نباشه. و الان یکی از برندهایی که اصلا بر اساس زیباشناسی پیش نمیره پراداه، اصلا سبک زیباشناسی نداره و بهش اعتقاد نداره. اسم طراحشم موچو پرادا بود که الان فکر کنم نوه خود پراداه، و اون اعتقاد داره که قرار نیست که تو فشن زیباشناسی رو ببریم جلو. حالا این دوباره به قسمت‌های دیگه هم تقسیم میشه، مثلا یه سبکیه به نام آنتی فشنا و دیکانستراکشنا که اینا هم همین شکلی هن. میان میگن که آنتی فشنا به این اعتقاد دارن که آقا مثلا کی گفته که ما باید همون سنت های قدیم رو بریم جلو، و اصلا مخالف فشنه و ترند ها رو جلو نمیرن. مثلا یه طراح معروف مثل یوجی یاماموتو یا کم دیگرسون، ری کاواکوبو، دوتا طراح ژاپنی هستن که اینا اومدن یه تعریفی از مد ارائه دادن به نام هیروشیما شیک. این چه زمانی بود؟ زمان جنگ هیروشیما، بمبای شیمیایی که تو ژاپن اتفاق می افتاد، اومدن یه سبکی ارائه دادن. این سبک خیلی جالبه. این ژاپنیا اومدن سوراخ سوراخ بود لباساشون به خاطر بمبایی که افتاده بود توی ژاپن، و لباسا لایه لایه بود، به هیچ عنوان فرم بدن رو نشون نمیدن و اصلا میان این فرمای زنانگی رو از بین میبرن، چون یوجی یاماموتو خودش اعتقاد داشت که چون دنیا همه رو ژاپن رو به خاطر گیشاهاش میشناسه و این که گیشا رو به عنوان یه مثلا یه زن نادرست داره نشون داده میشه مخالفت میکرد، و اومد توی طراحی لباساش کاملا لباس پوشیده ارائه داد. از همین جزء چیزهای آنتی فشن ها هستش، و اومد از رنگ سیاه استفاده که گفت من ترند ها رو پیش نمیبرم، ولی متاسفانه به خاطر مارکتینگ دیگه آنتی فشن ها خودشون ترندن و اینجوری نیستش که دیگه ترند ها رو پیروی نکنن، چون داشتن برشکست میشدن و بر اساس ترند ها پیش میرن. خب ببین مثلا من وقتی من خودمو حالا شاید نه به اصطلاح توی حالا پوشاک یا لباس پوشیدن و اینا، ولی به عنوان یک پروداکت دیزاینر یه جورایی یه احساس و یه رابطه‌ای برقرار میکنم با دنیای فشن. خب من باب مثال حالا توی طراحی اینداستریال، تو طراحی صنعتی،
آره خب مثلا میگم حتی ساختن یک محصول، آیا مثلا طراحی یک ساختمان یا یه بیلدینگ که حالا شاید جزء طراحی داخلی حساب بشه یا شاید جزء طراحی نما و اینا باشه یا جزء اصلا دنیای آرکیتکچر باشه، آیا اینا هم تو فشن حساب میشه؟ چرا این سوالو میپرسم؟ به خاطر اینکه میخوام ببینم که چقدر از این کسایی که ادعای فشن دیزاینری میکنن انجینیر و مهندس هم هستن. چون ما یه کانسپتی داریم معمولا مثلا توی طراحی میگن که فرم follows function، یعنی اینه که یه چیزی قیافش چجوریه، رو مثلا یه صندلی میخوای بسازی، یه ساختمان میخوای بسازی، قبل از اینکه تصمیم بگیری ببینی این ظاهرش چجوریه، این شکلش چجوریه، این صندلی قیافش چجوریه، اول اصلا باید ببینی این فانکشنش چیه که فرمش رو اون تعیین کنه. یعنی مثلا تو اگر صندلی تو قرار توی جنگل بسازی که قراره روش فشار زیادی بیاد و توی جای ناهموار باشه، خب مثلا باید پایه‌اش اینطوری باشه. ولی اگه میخوای یه صندلی بسازی که مثلا قراره توی یه جای ظریفی قرار بگیره، اینطوریه. یعنی معمولا یه بحث انجینیرینگی هم درش داخله، فقط بحث زیباشناسیش نیست. آیا تو دنیای فشن هم اینطوری هست؟ آره 100%. مثلا ما اصلا یه طراح داریم به نام الکساندر ونگ. این میگه لباس باید لباسی باشه که فانکشنال باشه، لباسی که کارایی نداشته باشه. مثلا یکی از فانکشنال ترین لباس ها رو عقیده داره لباس های ورزشیه. چرا؟ هر درزش، هر زیپش و هر اتفاقی که داره تو این لباس میفته کارایی داره از نظرش. و میگه که لباسی که فانکشنال نباشه به درد جامعه امروزی نمیخوره. اصلا چندین ساله که توی این ترند بوک هایی که دارن ارائه میدن میگن لباسی رو دیزاین کنین که فانکشنال باشه. مثلا نمیدونم جیبش جای یه دفترچه یادداشت باشه برای کسی که مثلا قراره قلم بزنه سریع مثلا یه طراحی کنه و جای مداد داشته باشه. یا مثلا یه لباسی که به یه 2-3 تا لباس دیگه تبدیل بشه و برای حفاظت از محیط زیست خیلی فایده داره. چون میدونی که این ما در هر ثانیه داریم به شدت تولید آلودگی لباس میکنیم و داریم پدر محیط زیست رو در میاریم. و اصلا یکی از این فانکشنال بودن یکی از کارایاش همینه که دیگه میگه که انقدر کمداتون رو پر نکنین لباس بخرین. یه لباس بخرین که مثلا ممکنه به 13 تا لباس دیگه تبدیل بشه. و الان خیلی طراحا دارن بر این اساس پیش میرن. یکیشون میگم همین الکساندر ونگ و الان خاطر ذهن یعنی ندارم چی که یعنی چی به 13 تا لباس دیگه تبدیل شه؟ یعنی تو حالت بازیافت دوباره تبدیل بشه یا بتونی ست بزنی با 13 تا دیزاین دیگه؟ نه مثلا 2 تا بند اضافه داره. اینو 2 تا بند مثلا میتونی پشت یقت ببندی. حالا دوست نداری میای به صورت مثلا 2 تا بند برای مثلا ما این پسرا که تیشرت میپوشیم چیکار کنیم؟ چیکارش کنیم؟ بیادم درست توی سرم. قسمت شما فانکشنال میتونی یه تعریف دیگه داشته باشه. مثلا کارگو پنسی که مثلا جمع بشه و براتون سریعا بشه شلوارک، میدونی؟ یا مثلا تو جیبای بسکتبال من یه شلوارایی داشتم که جلوش زیپ داشت، اصلا کلا هم برای اینکه سری داری می تو زمین میتونی بازش کنی در بیاد، یا هم شلوارک میشد. آره این اتفاق خیلی میتونه بیفته و چندین ساله میگم خیلی ترنده و لباس فانکشنال اصلا الانم خیلی ترند شده. لباسای فانکشنال یه لباسی که به یه لباس دیگه تبدیل میشه. مثلا یکی چی از مشخص میکنه چی ترند میشه؟ ترندو بر اساس اینکه یه چیزی خیلی پاپولار شده یا ترند تعریف داره؟ ترند آره یه پدیده‌ایه که یه مدت زمان معینی محبوبه بعد محبوبیتش از دست میده. عوامل متعددی هم روش تاثیر میذاره. یکیش سوشال میدیاست، یکی خود ماییم با لباسایی که میپوشیم و میریم تو خیابونا با این استریت استایلایی که اتفاق میفته. بعدی ایجنسی های فورکاستینگن که از همه مهمتر. این ایجنسی ها چیکار میکنن؟ یه سری جامعه شناس، روانشناس، تاریخ شناس، چه میدونم سیاستمدار، همه آدمایی که فکر میکنی توی همه کارهای مهمه تو دنیا جمع میشن دور هم و میرن تحقیق میکنن، تو تمام ایونت های دنیا شرکت میکنن، کلی مطالب به دست میارن که نیاز آدما برای سال بعد چیه. یعنی ایجنسی های فورکاستینگ 4 سال آینده ما رو پیش بینی میکنن و به صورت بوک ارائه میدن و این بوک ها رو های فشنا میخرن. گوچی، پرادا، همه اینا بر این اساس میرن جلو. چون اگه این کار نکنن و نیاز آدما رو نتونن برآورده کنن برشکسته میشن
و مجبورن که این اطلاعات رو از این ایجنسی ها بخرن و به دست بیارن. ایجنسی های فورکستی مهمترین کسایی هن که این اطلاعات رو میدن و آدمای زیادی توش دخیلن و پیش بینی میکنن و به شما متریال رو تو این بوکا ارائه میدن، سبکا رو ارائه میدن، ترکیب رنگی ها رو میگن چند درصد این با اون قاطی بشه و برای اینکه جلوگیری کنن از برشکستگی اینا دیگه نیاز جامعه رو باید برطرف کنن و این عامل مهمیه که ما تو ایران نداریم. هر کی داره ساز خودش رو میزنه. ببین بیا یکم برگردیم عقب. من میخوام ببینم که چی شد که تو به همچین چیزی علاقه من شدی، رفتی چی خوندی، الان کردنشال تو تحصیلات چیه؟ یعنی ما به پارمیس به عنوان یه آدمی که رفته درس خون تجربه کرده داریم گوش میکنیم، یا به پارمیس به عنوان کسی که داره تدریس میکنه داریم گوش میکنیم، یا الان در حال حاضر تو ایران چی کار داری میکنی؟ حالا من سوالا رو دونه دونه ازت میپرسم ولی میخوام بگم که دوست دارم یه مقداری بررسی بکنیم از این پتیتی که توی طی کردی. چی میشه که آدم اصلا علاقه من میشه و بعد اصلا کارهایی که از این قضیه میشه کرد پول در آورد چطوریه؟ یعنی آیا فقط به عنوان فشن دیزاینر میشه پول در آورد؟ چون فشن دیزاین وقتی آدم میگی یه مقداری یاد این اینداستری موزیک میفتی که فقط باید با این رکورد لیبل ها کار میکردی و تنهایی خیلی کار سختیه و اگرم یعنی از ایناست که بعضی از شغل‌ها و بعضی از جابا مثل خوانندگی و مثل این داستانا یا میشه یا نمیشه است. میدونیم آیا فشن دیزاین یه همچین اینداستری؟ یعنی آیا تو میتونی باید تبدیل بشی به حتما به یک دیزاینر معروف یا نه میتونی یه شغلی داشته باشی و تو این اینداستری زندگی تو بکنی و کارتو انجام بدی؟ بستگی داره کجا میخوای قرار بگیم. میخوای های فشن بزنی، میخوای لو فشن بزنی، میخوای استریت ویر بزنی، های لاکچری استریت استایل بزنی، ولی حتما باید برسی با یک کارخونه، با یک تولیدی، باید حتما آخرش مشارکت بکنی دیگه. ببین 100% به اون ببین داستان این که مد تو دنیا صنعته و تو ایرانه که آدما طراحی میکنن و میدن خیاط میدوزه. اصلا همچین چیزی نداریم تو دنیا، اصلا ندیدم. ولی بدونی که تجربه صنعتیش رو به دست بیاری به نظر من نمیتونی کار کنی، چون اون تجربه خیلی مهمه. من یادمه که یکی از دوستان آدم میشناسم اینجا فشن دیزاینر میده به خیاط، ولی حالا کامل دیتیلشو نمیدونم ولی تو استوریاش میبینم که میگه خیاط خودمو دارم و آره تو ایرانم داریم، ولی داستان اصلی که بخوای برسی به اون جاهای بالا باید وارد صنعت بشی. توی تیراژ بالا. آره مثلا تو این آدمی 10 تا که 20 تا 100 تا فوقش درست کنی. آره خب باید یه تولیدی داشته باشی دیگه، یه سری خیاط باشن که تو الگوی اون لباسه رو به صورت حرفه‌ای در بیاری و به صورت ردی تو ور تو سایزهای مختلف ارائه بدی. اصلا داستان ردی تو ور هم بذار بهش اشاره کنم. داستان ردی تو ور چیه؟ زمانی که یه سری طراحای معروف فرانسوی و ایتالیایی میان و این تو دنیا شهرت پیدا میکنن، اینا مواجه میشن که نمیتونن تولید انبوه کنن و مثلا به آمریکا بفرستن، مثلا به آسیا بفرستن، بنابراین کمبود نیرو داشتن. آمریکا به خاطر جنگای داخلی که میکنه، این سربازا که مجروح میشدن و این لباسا مثلا از بین میرفتن، مجبور میشه که یه ماشینالات صنعتی درست کنه که این ماشینالات صنعتی بیاد بر اساس سایزهای استاندارد اون کشور که مثلا آناتومیای بدن رو تحقیق میشه روش، مثلا میگه آمریکایی‌ها قد بلند و درشتن و مثلا سایزهای گنده‌ای دارن، شاید توش مثلا XS وجود نداشته باشه، میان این استانداردها رو تعریف میکنن و بر اساس اون استانداردها ردی تو ور ارائه میشه، یعنی لباسا به صورت آماده در سایزهای مختلف ارائه میشه. اروپایی‌ها طراحای معروف فرانسوی که یکیشون اولین کسیه که مغازه‌ش رو بر اساس ردی تو ور ارائه داد، یعنی بازکت ایف سن لورن بود، اومد با این ماشینالات آشنا شد، وارد اروپاش کردن و این ردی تو ور رو در اختیار مردم قرار دادن. قدیم چه شکلی بود؟ طراحا می اومدن یه سری سیلوئت ها رو تعریف میکردن، میگفتن که اینجوری لباس بپوشین، اونجوری لباس بپوشین، مثلا این مده. می اومدن اینا رو تعریف میکردن، بعد دیگه لباس ها رو بر اساس سایز بدن شما میدوختن که دو حالت داشت. حالا یکی بیسپوک بود، یکی می تو میجر بود. بیسپوک یعنی چی؟ یعنی لباس بر اساس سایز بدن شما اندازه گرفته میشه و بعد توسط دست انسان دوخته میشه.
حالا می تو میجر چیه؟ لباس دوباره بر اساس سایز بدن شما اندازه گیری میشه، ولی با ماشین چرخیاتی دوخته میشه که بیسپوکا الان یکی از گرونترین قیمت های دنیا رو دارن و کت شلوارای مردونه کسایی که خیلی پول دارن هنوزم بر اساس بیسپوکا لباس سفارش داده میشن. خلاصه این ردی تو ورا وقتی ارائه شد دیگه مردم احساس راحتی کردن و این سایزهای مختلف در اختیار آدما قرار میگیره و مشکل ما تو ایران اینه که همه اوورسایز میزنن، یونیسکس میزنن و لباسا کش داره. یعنی انقدر این قسمت خیاطیمون ضعیفه که این سایز استاندارد آناتومی ایران، آناتومی بدن ایرانیا گرفته نشده که بگی که مثلا XS ایران این شکلیه کمرش، مثلا دور پاش انقدر، مثلا سرشونش انقدر، ما اینا نداریم. همه با کش لباس میزنن، یعنی بخوای به لباس بخری سایز نداره تو ایران، همه کشیه دورش و این خب خیلی ضعف بزرگیه و چون هیچ اطلاعات و تحقیقی راجع به این داستان نشده. ببینم الان توی ایران، حالا برمیگردیم به اون بحث این که من دوست دارم که تو هم رفتی و این فشن اینداستری و فشن دیزاین رو خوندی و برامون توضیح بدی برای کسی که حتی شاید داره فکر میکنه که اینو انتخاب بکنه و مثل بقیه شغلای دنیا دیدی که پدر مادر ایرانی آیا از این پول در میاد، یا مثلا این به جای میرسه، برو هم مهندس شو، برو هم دکتر شو. راجع به این خیلی دوست دارم صحبت بکنیم، ولی حالا به خاطر اینکه فعلا این قسمت افکار اینجامون پاره نشه، الان متوجه هستم که حالا توی ایران به اون نیویورک نیست، ولی الان بخوای صحبت بکنیم که ایران مثلا برندایی داریم، چون مثلا من نمیدونم مثلا برندهای دورسا و اینا، خب من یادم خیلی تو ایران اسم داشتن دیگه، آیا اینا جزء اینداستری پلیرها حساب میشن حداقل تو ایران؟ آره کیا رو داریم؟ دورسا هاکوپیان. به این اطلاعاتو خیلی روش مطمئن نیستم، من از یکی از دوستام که تو کار صنعت بود بیشتر شنیدم، ولی برندایی که هستن همین دورسا هاکوپیان، مثل اینکه بادی اسپینار، اگه اسپینر نمیدونم، اینا هستن. ببین اینا به نظر من لباس ارائه میدن ولی نیاز بیسیک آدما رو دارن برطرف میکنن و توی قسمت صاحب سبک، یعنی منظورته که شاید نباشن. آره چون مثلا هاکوپیان و اینا نمیدونم، من لباسای خوبی یادمه خودم. میدن. آره مثلا من هاکوپیان یادمه که رفته بودم کت بگیرم، میگفت پارچامون اینا فرانسه میاد، یعنی اینجوری بود که مثلا داخل ایران نیست. شاید هم اشتباه میکنم ولی این جمله رو من یادم میاد، یعنی شاید هم پارچه های و کتایی داشتن که با میدوختن. ادعا بر این نبود که اینا محصول داخل ایرانه. ببین ما پارچه‌های ایرانی باحالم خیلی هنوز داریم. مثلا یه کارخونه است مطهریه که من یادم یه بار ازش خریدم، پدرم میگفت این خیلی قدیمیه و جزو خوبان، ولی خب به خاطر این تحریما خیلی کم شدن و بیشتر پارچه داره از خارج میاد، ولی پارچه‌های ایرانی با متریال‌های خوب زیاد داریم. ولی امکانش هست که آره از فرانسه این داستانو نیازو برطرف کنن، ولی نمیدونم هنوز یا نه، ولی قدیما که اینطوری بوده. پرت خودتون میگی چی شد یا به این قضیه علاقه‌مند شدی؟ از دفعه اولش از کجا بود؟ برای یه نفری که شاید مثل تو داره به این قضیه فکر میکنه که اونم دوست داره بره اینو بخونه ولی دو به شکه، و اصلا به کجاها میتونه بره؟ حتما باید انداب کنی به فشن دیزاینر شدن یا نه؟ مثلا تو وقتی مثلا راجع به صنعت موزیک صحبت میکنی، بحث چه میدونم بحث صدا برداری هست، بحث انجینیرینگ صدا هست، بحث ریکوردینگ هست. تو صنعت فشن به چه شاخه هایی دیگه تقسیم میشه؟ ببین خیلی شاخه هاش زیاده، اصلا فقط طراحی و فشن دیزاین نیست، فقط دیزاین نیست. مثلا یه قسمت خیاطی داریم اون که جدا، مثلا پروداکت منیجمنت داریم، چه میدونم فشن این فورکاستینگ ها رو مثلا تو این شاخه بری تحقیق کنی که اطلاعات به دست بیاریم. مثلا برند منیجمنت داریم، فشن مرچندایزینگ داریم دیگه، یادم رفته فشن مارکتینگ. اصلا خیلی شاخه است. آنالیزور فشن داریم که این آنالیزور میان اصلا تحقیق میکنن، بعضی وقتا این ترندها رو به دست میارن یا میگن که مثلا امسال فشن ویک مثلا رانوی شوهای مثلا میلان بر چه ترندی داشتن جلو میرفتن. اینا هزاران شاخه داره مود، اصلا فقط مثلا طراحی کردن نیست. طراحی کردن یه بخش کوچیکشه، یعنی بخش آخرشه.
و فقط هم تو ایرانه که ما این عقیده رو داریم که خب فقط باید طراحی کنیم تا فشن دیزاینر بشیم، خیاطی بخونیم فشن دیزاینر بشیم. انقدر رشته های هیجان انگیز توش داره که متاسفانه تو ایران ارائه نمیشه و کسی هم اطلاعاتش رو نداره. ما خیلی جابای متعدد تو این داستان داریم. من از چت جی پی تی پرسیدم که کورس های فشن چیه، به چند قسمت تقسیمش کرده، به قسمت کور دیزاین کورسز، بیزنس اند مارکتینگ، هیستوری اند تیوری، تکنولوژی اند اینویشن و حالا کورس های اسپشیالایز. ولی مثلا کور دیزاین کورسزش هست فشن دیزاین فاندامنتالز، پترن میکینگ، تکستایل ساینس. پترن میکینگ که اصلا تو ایران صفریم. یعنی فشن خب ببین اگه صفریم که خب اینا اتفاقا همه حالا نکته‌های یعنی میشه به عنوان مثبت هم نگاهش کرد، یعنی یکی بیاد اینا رو بیاره. همین. حالا بیا برگردیم به اون قسمتی که من هی دارم روش پافشاری میکنم، اون قسمت من اولش. شروع کردم. آره چی شد که شروع کردی، چی خوندی و به کجاها میتونه ختم بشه این قضیه؟ من 18 سالم بود. اول میخواستم باستانشناسی بخونم، خیلی به تاریخ علاقه داشتم. بعد مادر بزرگم خیاطی میکرد بچه بودم. بعد یادم یه مدت مادر بزرگم تصادف کرده بود، مریض شده بود، اومده بود خونه ما. همیشه لباساشو خودش میدوخت، خیلی هم شیک بود. مثل الان نبود که همه قدیمی‌ها 1000 تا لباس، میگم جدیدا مثل الان جدیدا یه دقیقه وایسا جمله رو دارم اشتباه میگم. مثل الان نبودش که قدیمی‌ها 1000 تا لباس داشتن. 2 تا کت شلوار مثلا با متریال خوب داشتن تا ابد، مثلا تا 4 سال اونو میپوشیدن اگه یادت باشه. مادر بزرگم آره مادر بزرگم 2-3 تا لباس شیک داشت، کت و شلوار سفید داشت یادمه. این تا قصابی هم میخواست بره، شنیده بودم که با همون کت و شلوار میرفت و ماتیکش رو میزد و خیلی شیک میرفت. همیشه خیلی لذت میبردم از شیک بودنش، همیشه هیکلش رو حفظ میکرد و شیک بود. و یه تایمی که من میرفتم مدرسه و با خیاطی میکردیم، یادم یه دفتری داشتیم که بهمون کوک زدن و زیگزاگ و اینا یاد میدادن. مادر بزرگم به من کمک میکرد. اون داستان خیلی بهش علاقه من شدم. بعد تا لحظه آخر که از ایران میخواستم برم، میخواستم باستان شناسی بخونم. یه روزی همجوری داشتم تلویزیون نگاه میکردم، یه فیلمی پخش کرد از زندگی نامه کوکو شانل. و اینی که این آدم اصلا تو یتیم خونه بزرگ شده بود و بین مثلا مادر روحانی ها زندگی میکرد و چقدر اذیتش میکردن، آخر سر به عنوان یه آدم خواننده و به عنوان یه زن نادرست میره توی یه کاباره کار میکنه و آهنگی که میخونه به نام آهنگ کوکو بوده، بر همین صداش میکنن کوکو شانل، اسمش گابریل شانل بوده. بعد این آدم با یه کسی آشنا میشه که یه آدم خیلی پولداری بوده و میاد روش سرمایه گذاری میکنه و بهش کمک میکنه که با قسمت آدمای اشرافی آشنا بشه و شروع میکنه که یه کارای مهمی تو دنیای مد انجام دادن. مثلا یکیشون زمانی که جنگ جهانی دوم بوده، خب تمام مردا داشتن میرفتن تو جنگ و تقریبا زنا بودن که داشتن فرانسه رو میچرخوندن. این زنا شروع میکنن کار کردن تو کارخونه و انواع اقسام کارهایی که مردا انجام میدادن و این زنا لباساشون تا زمین کشیده میشده، این دامنا، و این موومنت های راحتی بهشون نمیتونسته بده. بنابراین گابریل شانل میاد اینا رو از کشیده شدن رو زمین، این دامنا رو میذاره تا قوزک پا. بعد همونجوری که میریم جلو، اتفاق مهمی دیگه ای که انجام میده، با یه مردی آشنا میشه، یه دوست پسری داشته که اسبسوار بوده و ازش اسبسواری یاد میگیره. اسبسواری هم خب توی قسمت اشرافی جامعه انجام میشده و پولدارا دور هم جمع میشدن. یه زمانی یه مراسم اسبسواری بوده، توی این مراسم شلوار میپوشه میاد برای اولین بار و همه زنای اشرافی شروع میکنن مسخرش کردن که چی مثلا شلوار پوشیدی، به خاطر اینکه اسبسواری براش با دامن سخت بوده و شلوار میپوشه و کارهای خیلی بزرگی میاد تو دنیای مد انجام میده. و یعنی آخرین نمونهشو که میگم، اومد از کت مردونه الهام گرفت، کت شلوار مردونه، اونو به صورت کت دامن تن زنا کرد و اینا انقلابای بزرگی بودش که تو دنیای فشن به وجود اومد. و وقتی 18 سالم بود، اون فیلمه برام خیلی هیجان انگیز شدش که
احساس میکنم منم میتونم، در صورتی که تو اون سن خیلی آدم بد سلیقه و بد تیپی بودم تو دوره بلوغم هم بود و اصلا آدم خوش تیپی نبودم. ولی رفتم تو دنیای مود و خیلی ازش خوشم اومد. پدرم گفتش که من دلم نمیخواد تو ایران بمونی، منو فرستاد. منم تو 18 سالگی اینجوری بودم که چه اتفاقی افتاد، چشم باز کردم دیدم فرودگاه رومم و خیلی تجربه خوبی بود. تنها زندگی کردن رو یاد گرفتم. درسم لیسانسم هم لیسانس فرهنگ مده اگه بخوام به فارسی ترجمهش کنم. فوق لیسانس هم فشن سیستم دیزاین خوندم که خیلی بیشتر قسمت مارکتینگ، هر جفتش رو توی فلورانس درس خوندم. توی یه دانشگاه خصوصی به نام پولیمودا که یکی از بهترین دانشگاه های فشنه هم درس خوندم. نایس. آره. خب ببین من الان یه چیزی رو باز کردم، یه ثانیه وایسا. مارکس هم اینجا. خب ببین من از اسمم باید شیر بکنم. از چت جی پی تی پرسیدم که یه سری هیستوریکال فکت راجع به دنیای فشن بهمون بگه. نمیدونم اینا رو حتما دیدی یا راجبش خوندی. مینی سکرت هم. آره. آره ولی بذار اینو یکم بزرگش کنم. آره. مثلا زده The Mini Skirt Revolution بذار که خودم این بگم. برو. ماری کوانت با اگه اشتباه نکنم یه طراح فرانسویه به نام کورژ، اینا یه بوتیکی داشتن. ماری کوانت توی انگلیس داشت تو دهه 60 اگه اشتباه نکنم. آره درست گفتم، آفرین پارمیس. اومدش یه مغازه‌ای داشت، یه بوتیکی بود که دامن و اینا ارائه میدادن. کسایی که زنایی که وارد این مغازه میشدن شروع میکردن میگفتن که این سجافای دامن ها رو هی ببره بالا و بالا و بالاتر و این دامن کوتاه را به اسم ماری کوانت ثبت شد. البته خودش و کورج اعتقاد دارن که این دامن کوتاه رو خانوما خواستن که اتفاق بیفته و اینا هیچ دخالتی نداشتن. و این دامن کوتاه انقلاب بزرگی توی انگلستان اتفاق افتاد، چون هیچ مردی نمیتونست ببینه که او مثلا دامن که از رو کف زمین کشیده میشد رسید به قوزک پا و توسط کوکوشانه رسید به زانو، حالا اصلا شده مینی و این انقلاب بزرگی توی انگلستان به وجود اومد. اصولا هم خیلی از ساب کالچرهای مهم دنیا از انگلیس میاد، یعنی یه سری آدما میان سنت شکنی میکنن. کار انگلیس هست. آره کار انگلیس هست و میان مخالفت خودشونو با لباس نشون میدن. حالا جالبه دیگه، این دقیقا همین اتفاقی که برای مینی اسکرت رولوشن اتفاق افتاده که 1960 یا تو سیکسیز اتفاق افتاده، به اصطلاح با اختلاف 60 سال الان داره تو ایران اتفاق میفته. حالا مسئله روسری هم برای ایران سمبل لیبریشن خانوماست دیگه، یعنی سمبل استقلال خانوماست، ولی ما یه 40 سال عقبیم و نکتهش همینه. نکته دوم جالبه بعدی نیولوک. آره دیور نیولوک. دیور یه طراح فرانسویه که اونم اومدن روش یکی سرمایه گذاری کرد. اسم کسی که روش سرمایه گذاری کرد یادم رفت، ولی کسی بودش که تولید پنبه میکرد و اصلا تو کار پنبه بود. اومد یه مقداری هزینه کرد برای دیور و دیور رو توی فرانسه راه اندازی کردن. حالا دیور اومد چه اتفاقی افتاد بعد از جنگ جهانی دوم؟ اومد گفتش که این زنا از این دنیای تاریک جنگ بیان بیرون و اومد یه کالکشنی رو ارائه داد به نام نیولوک. این نیولوک رو اگه اشتباه نکنم نویسنده مجله ووگ به این کالکشن داد. گفتش که تمام لباسایی که توی این کالکشن بود جدید بودن و به خاطر همین اسمشو گذاشت نیولوک. این نیولوک یه دونه یه لوک مهم داره، یکیش کت و دامنه که بهش میگن جکت بار جکت بود اگه اشتباه نکنم. این بار جکته دیور اومد تمام منحنی‌های بدن رو توی قسمت کمر و سینه نشون داد و اومد شانه های این زنا رو گرد کرد و اومد برآمدگی های زنا رو به نمایش گذاشت. لباسا رو اومد دامنا رو فاق بلند کرد که بهش میگن تاج داره و پفیش کرد که تا اون زمان لباسا این شکلی نبودن. لباسا تو قسمت کمر کاملا اینجوری مستقیم می اومدن و گشاد بودن و اومد سعی کرد که زنا رو
به شکل جدیدتری تو جامعه نشون بده و به زنها قدرت ببخشه. یه لوک دیگه مهمی هم که بود اسمش تولیپ لاینه اگه اشتباه نکنم، به اسم گل لاله. اومد قسمت یقه زنا رو باز کرد اینجوری به صورت هفت و اونم به نمایش گذاشت که اونم خیلی قسمت نقش مهمی تو تاریخ فشن داشت. اصلا برای همین من همیشه اعتقاد دارم که فشن مثل دکترا میمونه. یعنی کسی که دکترن همش باید تحقیق کنن، همش باید بخونن ببینن جراحی‌های جدید دنیا چیه، داروهای جدید دنیا چیه. فشن هم همینه، هم باید گذشتهشو بخونی، همین که چه اتفاقایی داره تو دنیای امروز میفته و اگه نخونیم نمیتونیم کار کنیم. هر چی میریم جلو بدونیم باز انگار کمتر میدونیم و این خیلی مهمه که ما تاریخ مد رو بدونیم، چون با سبک‌ها آشنا میشیم و تازه همه رو شروع میکنیم آزمایش کردن تا بفهمیم سبک خودمون چیه. سبک خودمون مثلا آنتی فشنه، دیکانستراکشنه، یا مثلا استریت استایل چیه، اصلا پانکه. همه اینا رو باید اطلاعاتش رو داشته باشیم تا بفهمیم که به چی میخوایم برسیم و یه اختراع جدیدی ارائه بدیم. حالا من خودم نتونستم هنوز اختراع جدیدی ارائه بدم، امیدوارم که بتونم. ولی یه مشکل دیگه هم که اینجا میخوام بگم این که برندهای ما دی ان ای ندارن سهیل، و اون دی ان ای باعث میشه که شما نسبت به رقیباتون پیشی میگیرین و هیچ وقت رقیباتون نمیتونه از شما کپی کنه. مثلا یعنی چی؟ ببین ژان پال گوختیه یه برند فرانسویه، یه طراح، یکی از اسطوره‌های مده. یکی از لباسای معروفش که جزو دی ان ای برندش حساب میشه لباسای راه سفید آبیه که اینا رو از ملوانای فرانسوی الهام گرفته شده. هر کی این لباس رو میبینه، شنل هم از این لباس داره و آورده بودش، همین لباسای راه سفید و آبی. هر کی اینا رو میبینه تندی سریع میگه این لباس ژان پاله، یعنی دی ان ای برای خودش این برند تعریف کرده و ما تو ایران اون دی ان ای رو نداریم. به خاطر همین همه کپی رایت میکنن، حالا حق کپی رایت هم که نداریم. بنابراین یکی از مشکلاتمون اینه که باید سعی کنیم یه دی ان ای برای خودمون پیدا کنیم، یه شخصیتی به برند خودمون بدیم که یکم سخته ولی میشه انجامش داد. خیلی سخته، مخصوصا تو ایران. ببین به خاطر مثلا دارم فکر میکنم تو ایران تقریبا هیچ کاری ممکن نیست. حالا دارم اگزاجریت میکنم حالا من دارم جو میدم، ولی حرفم نکته داره. آخه واقع بینانش اینه که نمیشه مگر اینکه فاز هیرو بگیری بگی مثلا من میرم این کارو میکنم، چون تو ایران نمیتونی صنعت موسیقی داشته باشی به غیر از اینکه یه سری آهنگای پاپ هست. و وقتی میگیم صنعت موسیقی، وقتی کلمه صنعت به کار میبری یعنی از وقتی تو صنعت موسیقی داری یعنی از آدیو انجینیره و استیج دیزاین و طراحی صحنه و اینا شروع میشه تا همون مشروب کسی که داره چه میدونم داره تو بار سرو داره میکنه میشه اینداستریش. تو وقتی میگی فشن اینداستری میدونی وقتی کشور محدودیت های ایدئولوژیکلی داره خب نمیتونی بری سمتش، میدونی باید از همین پیرهن تا اینجا بیاری، میدونی یعنی یعنی بحثش اصلا نمیشه دیگه. و واقعا میگم مگر اینکه بحث فاز هیرو بگیری، فاز این که آقا من میرم اینو درست میکنم. این یکی خیلی باحاله که من خوندمش، The Zipper، زیپ زده. اصلا زیپ اولش برای بوت اومده توی جنگ و اینا و بعد برای اینکه بتونن در تباکو و این تنباکو اینا رو ببندن و بعدش اصلا اومد برای توی دنیای لباس و فشن. آره من یه چیزی میخواستم بگم، اونم اینی که یعنی تو گفتم که به نظر من فشن مثل دکترا میمونه، هی بعد بشینی بخونی و اطلاعات بیشتری کسب کنی. من یادم نمیاد مغزامون دیگه مثل این که به سنمون نمیکشه. نمیدونم شاید نگفتی، شاید من درست دارم میگم. گفتی؟ گفتم. آره من خودم خیلی سعی میکنم مقاله بخونم، کتاب بخونم دیگه. مثلا یه تایمایی هم خیلی شاخ میشم که وای دیگه خیلی میدونی و تو دیگه الان مخ فشنی و اینا. چند وقت پیش اومدم یه محتوایی در بیارم راجع به مثلا اینداستریال دیزاین، 3D پرینت و ساستینبلا و چی بود، متاورس. بعد رفتم تو قسمت NFT و من اصلا هیچ وقت NFT رو درک نمی کردم، هنوزم یکم برام سخته. بعد تازه فهمیدم که
بابا اصلا دنیای مد داره میره اینوری و تو الان چی هستی؟ الان فکر میکنی فشن دیزاینری؟ اصلا داره راهش رو عوض میکنه دیگه. از حالت واقعی فیزیکی لباس داریم یکم خارج میشیم و داره یکم تو دنیا پذیرفته میشه و یکم جا خوردم. اولش که خیلی درکش برام سخت بود، همش اینجوری بودم مگه میشه یه لباس رو فیزیکی حسش نکنی؟ یعنی چی؟ حالا یه لباس طراحی میشه بعد اینو مثلا کلکسیونرها میان جمع میکنن، یعنی چی؟ بعد خیلی جالب بود. من یه پادکست های گوش میدم، BOF اسمش بیزینس آف فشنه. این آدم میره با آدمای خیلی جالبی مصاحبه میکنه تو قسمت فشن، بیزینس های فشن. این آدمه به من یه تعریف جالبی داد از این داستان NFT که میگفتش بچه های امروزی هیچ اطلاعاتی راجع به این عکسایی که ما قدیم چاپ میکردیم و باش آلبوم بچگی رو درست میکردیم ندارن. اینا تمام آلبوم بچگیشون توسط این مجازی گرفته میشه، یعنی عکس گرفته میشه و یه فولدر درست میکنن، حالا تو لپتاپشون تو موبایلشون دارن و اصلا نمیفهمن آلبوم واقعی فیزیکی داشتن یعنی چی. و درکش فقط برای ما قدیمی ها سخته و این جدیدا به دنیای مجازی عادت دارن. و یهو تازه حسش کردم که آره راست میگه دیگه، انگار لباسای فیزیکی داره از بین میره. بعد که رفتم خوندم اینجوری بودم که خب حالا فکر نمی‌کنم حالا خیلی برندها وارد مثلا متاورس و NFT شده باشن. ببین سوهر، تمام برندها از زمانی که کرونا شروع میشه که همه فکر میکنن دیگه لباس اهمیتی نداره، شروع میکنن لباس طراحی میکنن برای کسایی که بازی میکنن. و میدونی که این توی این بیزینس این پادکسته میگفتش که 1/3 آدمای دنیا این گیم پلیرها رو تشکیل میدن که 43%شون فقط زنن و اینا برای این بازیکن‌ها بربری، گوچی، حالا بالنسیاگا توی بازی دیگه بود اسمش فکر کنم The Edge بود، The End of the World یه هم چیزی بود. اینا طراحی لباس میکنن و اینا شروع میکنن که یه اکتیویتی انجام دادن تو اون بازی و اون لباسه رو به دست میارن. یا مثلا عطر اسکادا رو میگیرن، مثلا 24 ساعت، مثلا ببخشید 24 ساعت نه، 24 دقیقه بعد برقصه تا اون عطر اسکادا رو به دست بیاره. و کاملا دنیای فشن وارد متاورس شده و حالا تکنولوژی که حالا بود، حالا فکر میکردیم خیلی دیگه رفتیم جلو تا ته داستان رو دیدیم، ولی دنیای عجیبیه که الان فشن وارد شده. مثلا بالنسیاگا شروع کرده آخرین کالکشن 2021 خودش رو به صورت NFT در آورده. یه چیز عجیب غریبیه. شما عکس نمیذارین توی پادکستاتون نه؟ عکس یعنی تو تصویر؟ آره چرا میذاریم؟ آره آخرین کاری که کرده بود مثلا پول میگیریم ولی پول مثلا منجوق دوزیارم ارائه داده بود. بعد خب اینا رو همه رو وارد NFT که خیلی دنیای عجیب و جالب بود برام، فکر نمی‌کردم. ببین حالا داری میگی برای خیلیا خیلی خب این کانسپت NFT که اومد، خب برای خیلیا اولا که خب نکته‌ای که الان تو دنیای تکنولوژی وجود داره اینه که یک سری تکنولوژیایی میان و تو دنبال یوز کیس براش میگردی، مثل حالا اتفاقی که برای NFT افتاد. حالا به خاطر اینکه تو روی بلاک چین میتونی یه سری اطلاعات و اینفورمیشن رو به صورت خیلی یونیک ذخیره بکنی، آره. یه جوری شبیه جنبه پتنت برای ایده است فعلا در حال حاضر. ولی خب مثلا تو پتنت خب تو میتونی اگر کسی رفت کپی رایت رو دور زد، به هر حال یک نهادی هست که میتونی بری باش مبارزه کنی، شکایت کنی. حالا تو NFT من نمیدونم تو به کی میری شکایت میکنی، ولی نکته که وجود داره اینطوریه که فکر کنم فقط یه اثره. آره ولی خب اگه اثر منو کپی کردی، اسکرین شات گرفتی از رو عکست، به کی من باید شکایت بکنم؟ میدونی که چجوری میتونم؟ تو احتمالاً اینه که DNA فایل یه مقداری فرق میکنه حالا، ولی باز اهمیتش یعنی هنوز مهم نیست. ولی نکته که وجود داره راجع به بازی صحبت کردی، برای ماها از بچگی این کانسپت برای ما خیلی وقت، مثلا من خودم لیگ آف لجند بازی میکنم و پولهایی که خرج میشه برای لباس و کاستوم و شمشیر خریدن و حتی چیزای، من شخصا نمیدم چون من بازیم خوبه خب، ولی داریم دوستانی که با پول سعی میکنن بازیشون رو بهتر بکنن. نه ولی خب حالا بحث فشن هست و اسکین باحال دوست داری، مثلا چرا اسکین، من پول اسکین مثلا دادم، اسکین خیلی باحال که بتونی مثلا
کاراکترتو دیزاین بکنی یا مثلا عینک باحال، مو باحال. خب تو داریم تو یه بازی‌های احمقانه رو آیفون بود ما پول خرج می‌کردیم $5 $3 برای عینک خریدن و نمیدونم دستبند خریدن و این داستانو برای کاراکترمون. منتهای مراتب اتفاقی که داره میفته اینه که خب نمیدونم ریدی پلیر وان رو دیدی یا نه، یه فیلمی که به هر حال آینده دنیای متاورس. ببین نکتهش این نیست که ما همیشه فکر میکنیم یه چیزی قراره تموم بشه و بعد بعدی شروع بشه. مثلا لباس رو تو گفتی که دیگه لباس داره اهمیتش کم میشه. من به نظرم اینا خواهند بود یک دنیای موازی دیگه هم خواهد شکل گرفت. یعنی تو لباسای این ور خب داری چونلاخ که راه نمیریم تو خیابون خب، ولی یعنی این ور خواهیم داشت، ولی خب دنیای متاورس دنیای اکسسبل تریه، دنیای دم دست تریه، راحت تر من میتونم هر روز با یک کاراکتری بیارم. اصلا من الان تو دنیای دیزاین محدودم به شکل فیزیکال خودم. من هزاران بار شده لباسی که برای دوستم انتخاب میکنم اما برای خودم انتخاب نمیکنم، چون به فیزیک یا به قیافه من شاید نیاد. عینکی که برای دوستم پیشنهاد میکنم و خودم نمیزنم، چون به صورت و به میمیک صورت من نیاد. ولی وقتی یه دنیایی رو به من بده که کاملا قابلیت کنترل برای من داره، کاملا قابلیت اینو داره که من اون عینکی که شاید تو دنیای واقعی نزنم ولی با توجه به این فرم فاکتوری که برای صورتم انتخاب کردم توی اون دنیا بزنم، اون انتخاب میکنم و کاملا میتونم از این دنیا بیام بیرون. اصلا تو دنیای ریدی پلیر وان هم اینطوری بود. یعنی مثلا کاراکترهایی بودن که اصلا اهمیت نداشت آدم واقعی پشتش کیه، یا کسی که توش اصلا شاید پسر نباشه، اصلا اگه کاراکتر دختره شاید اصلا آدم پسر باشه، ولی اصلا اهمیت نداشت. تو دیگه قابلیت انتخاب اون چیزی بود داشتی که دوست داشته باشی. و به نظر من نه این نه اون، ولی وقتی دنیای فیزیکی رو داری تجربه می‌کنی، دنیای موازی هم تجربه می‌کنی، تو دو تا دنیا همزمان وقتی می‌تونی زندگی کنی، به نظر من یک تجربه ریچ تری از واقعی بودن میگیری. از اینکه نه این اهمیت داره نه اون اهمیت داره، نه واقعی بودن نه واقعی نبودن اهمیت نداره، خیلی جذابه. و دنیای NFT به نظر من خب تو دنیای گیمینگ و حالا در متاورس خب یه مقداری بعد جدی‌تری میگیره دیگه. تو دیگه نمیتونی لباسی که من دیزاین کردم، چون قابلیت دیجیتال اینه که تو میتونی کپی کنی یه چیزی خیلی راحت، ولی اونجا دیگه حداقل میتونی پتنتش یا حداقل حق ناشر رو توش داخل کنی. یعنی اگه من لباسرم کپی کردم، یا مثل موزیک هم این داستانو ما داشتیم دیگه، شاید NFT اگر زودتر میومد کپی رایت موزیک و داستانایی که نپسر اتفاق افتاد و اینا رو شاید اون موقع حل میکرد. یعنی الان هم به نظر من اینداستری موزیک همچنان دست پابلیشراست و دست ریکوردینگ لیبلاست تا حد خیلی زیادی. یعنی تو هنوز اگه یه ترک آهنگ درست بکنی، اگه بخوای توی اینداستری باشی، نمیتونی بری آهنگتو مثلا MP3 تو آپلود کنی روی ساوند کلاود، میتونی بذاری ولی تو اسپاتیفای نمیره، میدونی، توی اپل میوزیک نمیره، توی خیلی جای تو دیستریبیوتورها نمیره حتما. یعنی اینداستری رو طوری اومدن دیزاینش کردن که یعنی اگه شاید اون موقع زودتر NFT اینا اومده بود، شاید روی صنعت موسیقی هم تاثیر میذاشت. ولی تو دنیای مود باور نمیشد یه چیز جالب که توی اون پادکست دیدم. یه شرکتی هست به نام آرتیفکت اگه اشتباه نکنم. ببین توی پادکسته میگفت در عرض 5 دقیقه، ولی تو من مقاله های دیگه خونده بودم 7 دقیقه میاد با یه دونه طراح گرافیتی کار مثلا بچه 18 ساله‌ای که کسی نمیشناخت، میاد یه کلابوریشن میزنه و شروع میکنه 3 تا طرح مختلف کفش مجازی تولید میکنه که در هر کدوم به قیمت $1500. در عرض 5 دقیقه $3 میلیون به دست میاره و این وجود واقعی نداشته، فعلا مجازی فروخته بود و قرار بود که به صورت واقعی در اختیار اینا قرار بده. یعنی اینقدر پیشرفت کرده. یا مثلا یه مطلب دیگه بود، مثلا شرکت کارلینگ اگه اشتباه نکنم مال نروژه، که اینا اومدن لباسای مجازی تولید کردن برای محافظت از محیط زیسته که انقدر لباس تولید نکنیم، و اینا لباساشونو به قیمت $20 تا $30 توی به صورت مجازی تولید میکنن و شما اینا رو میخری و میذاری توی عکس اینستاگرام تو، میگیری خودت یه عکس معمولی میگیری و اونا میان بر اساس پوزیشن تو اون لباس رو بدنت فیت میکنن و تو میتونی اونو پستش کنی روی اینستاگرامت. این یکی از شرکت ها بود. یکی دیگه بود اگه اشتباه نکنم یادم رفت، بذار نگاه کنم. یکی بود ببین اصلا کلا خیلی جالب داره میشه دنیا، مخصوصا حتی این حالا تکنولوژی 3D پرینتینگ آنطور که باید و شاید
روش حساب میکردن که دنیا رو خیلی عوض میکنه، این اتفاق نیفتاد هنوز. ولی به خاطر اینکه وقتی یه تکنولوژی اتفاق میفته، برای اینکه اون تکنولوژی بریک ترو باشه، باید چند تا اتفاق دیگه هم کنارش بیفته. مثلا من با مثال الان مثلا آیفون های ما یا معمولا بیشتر اسمارت فون ها، حالا نمیدونم بقیه گوشی ها چجوری ان، ولی مثلا آیفون خب لایدار داره، تو یعنی میتونی قشنگ 3D اسکن بکنی با دیتیل. یعنی من داشتم یه ویدیو داشتم دیشب نگاه میکردم تو یوتیوب که حتی فبریک لباس مدلر هم حتی تو این تصویر با لایدار میافتاد و بعد تو از اون یه 3D پرینت، یه 3D مدل بهت میده که بعد اون 3D مدل رو تو حتی میتونی، چون خیلی جالب 3D پرینتر تو بهش متریال رو میتونی بهش بدی، میگی با نخ، حالا متریال خاص خودشون دارن ولی بهش میتونی بدی با چی، یعنی بعد جوهرشو بهش بدی دیگه، حالا اون نخ، اون حالا سیمانه حتی که باش خونه پرینت میکنن و لباس پرینت میکنه، یعنی تو میتونه متریاله و فکر کن اینا همه وارد خونت شه. ما یه طراح معروف داریم اسمش آیریس ون هرپنه که این فقط 3D کار میکنه، تقریبا فقط 3D. اصلا ویدیوهاشو ببینی عجیب غریبه. بعد داستان سرایی که میکنه برای اون لباسه، اتفاقا دوتاشو دارم. یکیش اسم کالکشن 2014 اسمش منیتیک موشنه. حالا این داستانش راجع به چه لباسایی که تو خدا برو لباساشو ببین، لباساش فوق العاده کجا بگو خفن. اسمش سرچ کنم بذارم الان تو یوتیوب. آیریس ون هرپن. این یه دونه داره 2014. داستانای پشتی که انتخاب میکنه برای من خیلی عجیب غریبه. راجع به سازمان هسته‌ای اروپا میره و میره اونجا یاد میگیره که برخورد دهنده هادرونیک که قوی ترین میدان مغناطیسی داره چیه و میاد لباساشو برای اون اساس طراحی لباس میکنه. اگه بتونی برین تو کالکشن 2014 خیلی خوب میشه. و اینا سخت. حالا یه سری هم دارن گوش میکنن یعنی بیشتر که اصلا دارن گوش میکنن. اینا بچه‌ها که دارن گوش میکنن بیان یوتیوب دیگه. این سوالی بپرسم که میدونم برای خیلی سواله. یه سری لباسا رو ما تو فشن شوها میبینیم که پرکتیکال نیست، تو اینو بیرون نمیپوشی. هدف از ساخت اینا چیه؟ یه آرکایوی درست میکنن و یه نمایشی از اون برند است. مثلا یه طراح دیگه داریم به نام تام براون. تام براون به برند قسمت ردی تو ویر خودش رو داره و یه تایمایی اینا اوت کوتورا حساب میشن، لباسای دستسازن که تولید پارچه ها توسط همون مزون ارائه میشه، خودشون تولید میکنن و توی فرانسه بوتیک دارن. این لباسا یا توسط سلبریتی ها یا کسایی که تو این کلاب ها هستن پوشیده میشن، یا اصلا نه، این لباسا قراره برن موزه ها و تو آرکایو اون برنده قرار بگیرن. قرار نیست پرکتیکال باشن و کسی بیاد اونو به عنوان ردی تو ور بپوشه، نه، اون برند ردی تو ور خودشو داره. روی رانوی شو مثلا میلان و فرانسهش میاد به صورت اوت کوتور ارائهش میده، یا نه فقط میخواد نمایشش بده که بعداً بره تو گالریا حفظ بشه. همین. مثلا تام براون اگه کارشو نگاه کنی خیلی عجیب غریبه، اصلا اون لباسا رو نمیشه پوشید. یا مثلا یه فنر تنه یه خانومه کرده، این فنره با حجم بالا، این قرار نیست لباس ردی تو بر باشه که شما بپوشین، نه، این فقط قراره که بره توی آرکایو برند و حفظ بشه و یه نمایشی از برنده. همین. ببین حالا دوباره من برمیگردم این چیزایی که الان چت جی پی تی داره راجع به اتفاقاتی که تو دنیای فشن افتاد داره میگه خیلی باحاله. مثلا حالا تأثیراتی که از نظر فرهنگی داشت، اسنیکر کالچر، این کفشایی که ما پیشیدیم که ایر جورد، که اصلا فیلمش هم جدیدن اومده، ایر دیدیش؟ آره خیلی خفن بود، خیلی حال کردم باش. خب من که نصف کفشام ایر جوردنه، ولی کلا اینم دقیقاً پدیده خفنی بود که اصلا اولا که مایکل جردن اصلا بسکتبالو از آمریکا کشید بیرون، یعنی ورزش بسکتبال رو اصلا جهانی کرد و بعد اسنیکراش اصلا واقعا اتفاق عجیبی بود که برای کفش افتاد و خیلی یعنی اینا اتفاقا اینا تاریخو که میری میخونی کرکوپرت میریزه. یعنی ما فکر می‌کردیم مثلا کفش و یه اسنیکر و اینا، ولی مثلا واقعا چه اتفاقاتی افتاده راجع به یه اسنیکری که مایکل جردن پوشیده. مثلا راجع به این داستان مایکل جردن یه چیزی بگم. یه طراح داریم به نام ویرجیل ابلو، میشناسیش؟ نه. که کریتیو دایرکتور لوی ویتون شد یه مدت. یه سیاه‌پوست جینیس نابغه که اصلا معماری خونده بود و اومد 2 بار برندی طراحی کرد که این برند فقط آزمایشی بودن. یکی از این برندهایی که طراحی کرد خودش سیاه‌پوست بود و چون از کف دل مثلا خیابونای هووی آمریکا می اومد و با داستان اسکیت بورد و گرافیتی و بسکت و همه این آشنا بود،
اومد این لباسای استریت استایل رو به صورت های لاکچری استریت استایل ارائه داد. یکی از کسایی بود که تو این داستان تاثیر داشت. یعنی اومد گفت این لباسای کف خیابون نه کف خیابون باشه، بیایم ببریمش تو های فشن. و رف سیمنز و ویرجیل ابلو جزء کسایی بودن که خیلی روش تاثیر گذاشتن. حالا ویرجیل ابلو توی یکی از برنداش به نام پایرکس بود اومد یه کاری که حالا پایرکس از چی میاد؟ از این داستان پیرکس، همین پیرکس میگیم به فارسی، از این میاد که اومده بود الهام گرفته بود از سیاه‌پوستایی که می اومدن مواد مخدر رو تو این پیرکس ها تولید میکردن، چون خودش گفتن سیاه‌پوست بود. الهام گرفته بود و اومده بود شماره 23 رو که عدد مایکل جردنه روی لباساش چاپ میکرد. و این لباسا دوختای خودش نبودن، لباسا رو میرفت از پیراهنه مردونه از رالف لورن میخرید، میومد عدد 23 رو چاپ میکرد، زیرش یه پایرکس مینوشت و ارائه میداد. نظریش هم همیشه این بودش که لباستون رو به قیمت گرون بفروشین. لباسی که تازه خودش ندوخته بود و فقط چاپ شده بود و به قیمت $550 میفروخت به نام پایرکس. یه ویدیو خیلی جالبم هست که یه سری سیاه‌پوستای معروفن و نشستن و این لباسا رو میپوشن و یکی از پشت میاد یه گرافیتی انجام میده و ویرجیل ابلو خیلی معروف میشه، دیجی هم بود و اومد با متیو ویلیامز رو میشناسی؟ به اسم برندش الیکسه. اومدن با هم یه برند دیگه ساختن که این برند هم فقط آزمایشی بود به نام بنتریل. بعد اینا دیجی میکردن توی ایبیزا، با هم آشنا میشن. داستان زندگیشون هم این بودش که میرن توی ایبیزا، هر کلابی که میرفتن با موزیکا حال نمیکردن و الیکس که اسمش متیو ویلیامزه برای کانیه وست طراحی لباس میکرد و ویرژیل هم که کارای آلبوم کانیه رو میکرد. اینا که از طریق کانیه با هم آشنا میشن، توی ویزا همدیگر رو میبینن، میرن توی کلابی شروع میکنن خودشون موزیک زدن. بعد میگن که خب حالا بیاین لباسای خودمون رو بزنیم، به اسم بنتریل میزننشون و مردم میان میخرن. و این فقط یه آزمایش بوده این برند همین. و مثلا خونده بودم که قیمت یه دونه بند کفشی $100 بود. خیلی داستان عجیبی بود. بعد اینا دیگه اصلا جدا شدن و ویرژیل رفت کریتیو دایرکتور LVMH شد، میگم LVMH، لوی ویتون شد که خیلی تاثیرات مثبتی انجام داد توی لوی ویتون. متیو ویلیامز هم میخوام حتما راجعش حرف بزنم، به نام الیکس برندش، اسم برندش از اسم دخترش میاد. این اومد چیکار کرد؟ یه ای که برای خودش درست کرد. سوال داری منو؟ آره برو، الان من اینترنتم قطع شد، دور برگشت. آره اومد برندی که برای ای که برای خوش درست کرد، یه قفلاییه که این تو صنعت نیروی هوایی آمریکا استفاده میشه و به سرعت راحت باز میشه. مثلا تو شهر بازی ها و اینا هم دیدیم، چون این کمربندای مثلا دیدی هواپیما رو که میبندی راحت میتونی بازش کنی. میاد یه قفلی طراحی میکنه که اینو روی اول روی مثلا کمربنداش و اینا بود، روی کیف کولیا. این قفل انقدر از لحاظ باز شدن راحته که خیلی استقبال پیدا میکنه و یه سری برندهای معروف اومدن این حق این قفله رو از الیکس خریدن. روی کیفای دیور میبینیمش الان، تمام لباسای برندش این قفله مثلا کار گذاشته شده. بزن برند الیکس این لباساشو ببین، خیلی جالبه. یه نکته که آخر راجب قیمت لباس و قیمت، مثلا تو وقتی ویدیوهای دهه 60 70 و اینا رو نگاه میکنی یا حتی قدیمی تر 50 اینا رو نگاه میکنی که از این دوربینای سیاه‌سفید قدیمی هست، دیدی آدما چقدر خوش تیپ بودن و همه خیلی زیاد لباس پوشیدن، کلاه و کروات و عصا و فکر کنم مثلا اون موقع فشن یه نقش سوشال استاتوس هم بازی میکرد، یعنی جایگاه اجتماعی تو میدونی. الان حالا تو دوره جدید جایگاه اجتماعی شده بود مثلا ماشین، یعنی ماشین رو خفنه، یعنی اوضاعش اوکی و وضع خوبی داره و اینا. ولی اون موقع که این چیزا نبود، من فکر کنم لباس و پوشاک خیلی وضعیت اجتماعی رو مشخص میکرد. اصلا ترندها از کجا میان؟ یکیش یه نظریه یه جامعه شناس آمریکایی به نام تورستون وبنه میاد میگه که اقشار متوسط جامعه و حتی رو به پایین میخوان عین اقشار بالای جامعه لباس بپوشن. اگه اشتباه نکنم اسمش تریکل آپه و
میگه که اینا دوست دارن، این اقشار متوسط دوست دارن عین اونا لباس بپوشن، عین اونا حرف بزنن، عین اونا غذا بخورن، هر کاری اونا میکنن و مورد تقلید انجام میدن و بنابراین ترندها از اینجاها به وجود میان و اولین کسی که مثلا بخوایم راجعش مثال بزنیم مثلا ماری آنتوانته که انقدر لباسای مجلل و شیک و اینا میپوشید. کوین فرانسه است، همسر لویجی 16 هم اگه اشتباه نکنم. این همیشه مورد تقلید اشراف قرار میگرفت و اصلا میگن ترند ها از اینجا به وجود میاد. ولی الان چی شده؟ الان برعکس شده. اقشار کف خیابون جامعه شدن مورد تقلید اقشار بالای جامعه. همین داستانی که های لاکچری استریت سال به وجود اومدن گفتن لباس اسکیت بوردها و اسکیتبالیستا اینا رو بیاریم ببریم بالا، یعنی اقشار متوسط بالای جامعه الان دارن عین کف خیابونای جامعه لباس میپوشن. این نظریهش برعکس میشه تریکل داون اگه اشتباه نکنم. و این اتفاق افتاده که آره اقشار بالای جامعه همیشه لباسای مجلل میپوشن تو قدیمی‌ها، ولی الان دیگه این اتفاق نمیفته. الان ما، حالا من اگه خودم رو متوسط ببینم، منم که دارم تاثیر میذارم که روی کسای پول داره که چجوری لباس بپوشن. آره داستان این استریت استایلا رو رف سیمنز، هرموت لنگ اومدن گفتن که این لباسا نباید کف خیابونا بمونه، بیایم اینا رو درستش کنیم ببریمش تو های فشنا. و الان اگه لباسای مثلا گوچی رو نگاه کنین خیلی شبیه لباسای مثلا استریت استایل خیلی ساده است، مثلا شومیز و شلوار راحت و گشاد. اینا این اتفاق براشون توی استریت استایل افتاد و ویرجیل ابلو، رف سیمنز، کیم جونز کسایی بودن که خیلی تاثیر گذاشتن روی این داستان. الان من اینو دارم درست نشون میدم، الکس جونز که داری میگم جونز ببین چه دی ان ای خاصی برای خودش انتخاب کرد با یه قفلی که طرح اینم نیست. امضا داشته. آره این امضا خیلی مهمه تو فشن. ما تو ایران خیلی کپی میکنیم متاسفانه رو پرینت. من نمیگم کپی کردن بده، اما کپی کردن ولی شروع میشه. ببین کپی رو میتونی به سلیقه خودت عوضش کنی. مثلا من از آستین این لباسه خوشم میاد، چه جالب، حالا بیا از این آستین استفاده کن، بذار روی یقه، بیا یه ساختار شکنی دیکانستراکشن جالب انجام بده. اون الهامه رو گرفتی اما دیگه کپی نکردی. ولی وقتی اون لباسه رو میبری مستقیم میدی خیاط، اون دیگه ارزش نداره، یعنی فقط داریم نیاز آدما رو برطرف میکنه و از لحاظ فشن به نظر من هیچ اعتباری نداره. و این کار انقدر آسونه سهیل که نمیدونم چرا دارن تو ایران کپی میکنه. یه ریسرچ درست انجام بدن و بفهمن اینسپیریشنشون چیه، به همه چی میخوان میرسن. یه مودبورد درست بزنن به همه چی میخوان میرسن. و اینکه سبک‌ها رو بشناسن، دیکانستراکشن ها رو بدونن، مثلا دیکانستراکشن چیه. مثلا یه سبکیه که قرینه رو از بین میبره و میگه که آقا مثلا تقارن نداشته باشه، لباس دوخت نداشته باشه، اگه درز داخل دارین درز رو بذارین بیرون. اینا رو اگه بشناسن بچه‌ها و برن پیدا کنن که خودشون چه سبکی حال میکنن، خیلی ما طراحی‌های خفن میتونیم ارائه بدیم. البته الان هم داریم ولی یه سری چیزای مهم میگم، مثل دی ان ای رو نداریم، مثل سبک نداریم، مثل الهام نداریم از کجا داره میاد. و این تقلیدا خیلی ما ضعیف عمل داریم میکنیم و میتونیم خوب بریم، ولی فقط به خاطر اینکه یه سری هستن روی که صحبتت به کیه الان عملا؟ بیشتر به برندایی که میدن به خیاط میدوزه. من میدونم که پول خوبی در میارن و برندشون معروف شده، همه دارن میخرن ازشون. ولی تا کی قراره این اتفاق بیفته؟ تا کی قراره که لباسای تقلیدی ارائه بشه؟ قصت وارد خب این که به صنعت نفع نیستن. شماست، یعنی اون وقت کامپتیشن برای شما ضعیف‌تره، چون میتونی بری اون سمت. اگر انقدر کریتیویتی تو کشور پایینه پس یعنی کامپتیشن و طرفدار رقابت پایینه، نداریم. پس تو طرفدار نمیدونی. من سالهای اول طراحی لباس که میکردن همه میگفتن خب این سبک مثلا دیکانستراکشن داره اتفاق میفته، این عدم تقارن چیه؟ چون اون نالجش رو نداریم. چون همین حرفی که داری میزنی تو این دوباره تو چت جی پی تی که داشت راجع به اتفاقاتی که تو دنیای فشن افتاده، تو تاریخش افتاده، راجع بیکینی named after بیکینی اتول، یعنی یه نفری بود اسمش بیکینی اسم اول یارو بوده، زده یونایتد استیتس داشته آزمایش‌های هسته‌ای می‌کرده
بیکینی واقعا انقدر شاکینگ بوده، دیدم چه ربطی به نوکلیر تست داشته. Considered so shocking that it was initially modeled by a stripper because no fashion models would wear it. یعنی آره استریپرها میپوشیدنش بیکینی رو، به خاطر اینکه هیچ مدلی نمیومد بپوشتش. اصلا زنا خب جایگاهی نداشتن که بخوان اینجوری خودشونو به نمایش بذارن. اولین مایو که بیکینی هم نبوده که اینجوری آستین داشته و مثل شلوارک بوده، اونم کلی قلقله میکنه. یعنی اصلا ما الان با خیلی دنیای راحت تری روبرو هستیم. قدیم مبارزه کردن که به اینجا رسیدن. اتفاق انقلابای بزرگی تو صنعت مد افتاده دقیقاً. که حاجی ما مثلا داره اینجا میگه های هستیم. هیلز رو اول مردا میپوشیدن تو آره تو اوایل ده. فرانسه پادشاه اگه اشتباه نکنم همین لویجی 16 که های هیلز میپوشیده چون قدش کوتاه بوده. عجب وضعیتی حاجی. یا مثلا آره فشن اند تکنولوژی، اسمارت فابریکس، فابریک هایی که توی لباس به کار میبرن برای اینکه هارت ریت تو بگیره، رنگ عوض میکنه یا حتی آره موبایل تو شارژ میکنه. موبایل شارژ کردن که خیلی قدیمیه. مثلا تو سال 2009 اولین کاپشنش رو فکر کنم زنیا داد که با سولار سیستم کار میکرد. انرژی خورشیدی رو جذب میکرد، بعد میتونستی موبایلت رو شارژ کنی. یه چیز جالب که دیدم اسمش رو نمیدونم کی این کار کرده بود، یه پسره اومده و یه لباسی طراحی کرده بود که گوگل نمیتونه ترکت کنه. یعنی تمام چیزای مالی که جابجا میکنی و لوکیشن تو اینا با پوشیدن اون کته تمام جی پی اس و اینا قطع میشه. حالا نمیدونم چرا باید یکی که همچین مصرفی داشته باشه. چرا؟ خب خیلی هستن آدمای مهم دنیا. ببین خیلی برای نکته جالبیه، چون باز هم من دارم الان که بهش فکر میکنم، من فکر میکنم کمپانی اپل خیلی جای درستی تو دنیا وایساده. و حالا فرض کن که وقتی وربلا، چون اپل به نظر من اومده میگه آقا من بزرگترین دیزاینرها و بزرگترین انجینیرها رو با هم دوست کردم. یعنی این لیبرال آرته اصلا به نظر من کمپانی، یه ورش تکنولوژی یه ورش آرته کاملا کمپانی اپل. و الان که داشتم این تکنولوژی وربل رو میخوندم، تو حالا لباسای وربل هم خب به هر حال اینکه تو یه لباسی بپوشی که کاملا دمای بدن تو مانیتور بکنه، هارت ریت تو مانیتور بکنه، هوارم تصفیه میکنن یه سریاشون، ببین هوای دور آره تو. ببین اپل تنها کمپانی که اجازه داد به خودش، مثلا حالا درسته که اندروید و اینا هم اومدن ولی اونا به شکل یه چیز مصرفیه. مثلا اپل واچ حالا سعی کرده حالا فشن آیتم هم باشه، میدونی، یا رفته با مثلا با برندا برای فیس واچ و بنداش مثلا پارتنر اپ کرده، ولی تونسته خودشو، ولی به بهانه فشن اومده تکنولوژی و هارت ریت و اسپورت و اینا اومده تو بازی. و دارم فکر می‌کنم که اپل میتونه سمت، یا حالا هر کمپانی، ولی خب اپل تنها کمپانی تکنولوژیکی که ساید فشن داشته باشه، من فقط اپل میاد تو ذهنم. بعد هیچ کمپانی تکنولوژی که ساید کالچرال دیزاین توش باشه من نمیبینم. شاید سونی حتی یه مقداری، چون فشن مثلا واکمن و اینا واقعا یه مقداری تا حد خیلی زیادی جنبه‌های چیز هم داشتن دیگه، کالچرال داشتن. ولی حتی اینداستری شما هم که شاید از نظر خیلی ها از تکنولوژی کم به دور باشه، ولی میتونه دستخوش تغییرات توسط این کمپانی گنده بشه. آره نه تو قسمت تکنولوژی که خیلی لباسای جالب داریم. مثلا یه لباس جالب بود که هر کی بهت نزدیک بشه، اگه بیشتر از یه اندازه بهت نزدیک بشه این دود سموک تولید میکنه. از این چیزا خیلی زیاد بود توش. ولی خب شاید بهت بگم یکیشون که دیدم که میتونه خیلی قابل مصرف باشه، یه چیزی بود، یه کاپشنی بود که اینو باید سفارش بدی اصلا برای تولید کنن. قیمتش هم زیاد بالا نبود، ولی توی شب برای کسایی که مثلا شغلی دارن که برای شبه مثلا توش LED به کار رفته بود. اسم برندش رو یادم نمیاد، ولی تنها چیزی بود که قابل مصرف بود. ولی تکنولوژی وقتی وارد مد میشه خیلی جنبه مصرفی بهش نمیداد اون چیزایی که خونده بودم. میدونی خیلی هنوز توش کارایی نداره. آره خب پارمیس، بیا به عنوان پارت آخر قضیه‌مون یه مقداری من همچنان خیلی علاقه دارم ببینم که کسی که توی ایران اولا که ما تو دانشگاهمون یه همچین چیزی داریم، مثلا تو فشن میتونی تو ایران بخونی. آره داریم، دانشگاه الزهرا داریم، یه سری دانشگاه دیگه هم هست که من الان یادم نمیاد اسمشون چی بودن، ولی الزهرا طراحی لباس فقط هم برای دختراست. ولی طراحی لباس با فشن به صورت ربط داره صنعتی یا یاد نمیدن. نه به صورت صنعتی یاد نه؟ ولی نمیدن. طراحی لباس لزوما فشن نمیتونه باشه آخه.
طراحی لباس به عنوان یه نیاز مصرفی میتونی لباس طراحی کنی، میتونی کفش طراحی کنی که مثلا پات زخم نشه، ولی آره ولی لزوما فشن میتونه نباشه. در نهایت که باید فشن بخونی براش. ولی خب ام. اه، توی ایران بیشتر بچه‌هایی که معماری خوندن داره میان تو دنیای فشن، یا بچهای اینداستریال دیزاین. خیلی همینو من جالبه. اصلا آفرین، من اصلا نکته اصلا همین بود. من اول قضیه میخواستم ببینم کیا میرن به این سمت. شاید تو اصلا فشن یاد بگیری ماشین طراحی کنی، حالا با اینکه اینداستریال دیزاینی ها، ولی مثلا کسی که مثلا چه میدونم، یعنی مثلا کسی که چه میدونم مازراتی یا استن مارتین دیزاین میکنه، درست طراحی صنعتی خونده ولی عملا فشن دیزاینر یارو، میدونی؟ آره ما یه نمونه برای این داریم. یه آدمی هست که مال قبرس فکر کنم ترکیه، اسمش حسین شالایانه. حسین شالایان یه رانوی شوی ارائه داد که این میگفتش که از جنگایی که توی قبرس اگه اشتباه نکنم اتفاق افتاده بود، اینا مهاجرت میکنن و میگفتش که توی این مهاجرت چیزی که آدما بهش احتیاج دارن یه چمدونه، یه دست لباسه و یه میز برای زندگی کردن. و تو این نمایشش اگه بزنی حسین شالایان، یه سری صندلی ارائه میشه روی صحنه که این روکشای صندلی میشن لباس، و یه دونه میزیه که اونجا یه آدمی میاد و اینجوری میز طبقه طبقه میشه و به عنوان دامنش قرار میگیره. و یکی از کسایی که این اینداستریال دیزاین و طراحی صنعتی رو وارد مد کرد. و اون نمایشش که اصلا خیلی عجیب غریبه، فقط همش راجع به مهاجرت خودش که اتفاق میفته است. چه آیدیای خفنی، ولی یعنی شاید اولش مسخره به نظر بیاد، ولی یکم که میری تو بحر آیدیا، به قول این که تو میتونی کاملا مستقل باشی و هر جا میخوای بری با چیزی که تنته، ببین این کانسپت. داستان مد اصلا این داستان سراییشه، یعنی همه چی داستان سرایی داره و من خیلی مهمه. مثلا یه نمونه میخواستم بزنم. من یه شاگرد دارم، من ایتالیایی هم درس میدم به بچه ها. یه شاگرد دارم برگشت بهم گفت شما مد خوندین؟ گفتم آره. گفت من اصلا نمیتونم خودم رو تو مد مثلا ببینم. گفتم چرا؟ گفت یعنی چی بالنسیاگا اینجوری کیسه های زباله رو آورده تو رانوی شوش؟ بعد گفتم که خب این یه داستانی پشتش داره، این مسخره بازی نیست. داستانش اینه که خود دمنا که طراح بالنسیاگاس الان اومد گفتش که زمانی که جنگ سرد داره تو دنیا اتفاق میفته و جنگ روسیه و اوکراینه، آدمایی که دارن مهاجرت میکنن زندگیشون دارن رها میکنن و همه چی تو این کیسه زباله داره ختم میشه. من چی طراحی کنم تو این رانویشو ارائه بدم؟ من اصلا نباید چیزی ارائه بدم. دنیا تو جنگ، مردم تو غمن، اینا سرشون بم میفته، بعد من بیام تو رانوی شو لباس شب ارائه بدم؟ بنابراین تمام اون رانوی شو توی یه زمستون سخت ارائه شد با کیسه های زباله که کل زندگی آدمای اوکراینی توش خلاصه میشه است. و آره به میبینی نظر من کلا آدم باید یه مقداری سعی کنه، عمیق‌تر فکر کنه قبل از اینکه، به هر حال حتما که حتما یه داستانی پشت این قضیه هست. یعنی منم هر چیزی که تو زندگی میبینم، خیلی چیزا تو دنیا احمقانه هست، این کاملا اینو قبول دارم، ولی آره. حتی در احمقانه بودن یه چیزی هم باز میتونی یه نکته پیدا بکنی. یعنی من همیشه قبل از اینکه یه چیزی رو خیلی سریع راجبش نظرمو بگم، اول فکر میکنم، میگم حتما، یعنی حتی توی یه ذهن یه آدم مریض هم یه چیز جالبی وجود داره، آره. میدونی؟ بذار تو خود راجع به این داستان یه چیزی بگم. میگی آدم مریض. رف سیمنز یه کت بال یه جکت، بامبر جکت ارائه میده، اسمش ریوت اگه اشتباه نکنه. این جکته پر از پچهای جالب داره. اسم اون رانوی شوی که توش این جکت رو ارائه میده The Fashionable Terrorist. و قبل از 2 ماه قبل از اینکه 9/11 اتفاق بیفته اینو ارائه داد و اصلا رفت زیر سوال که چه اتفاق افتاده تو این فشنبل تروریست رو مثلا اسم رانوی شوتو گذاشته بودی. توی این جکته این پچا آدمای مختلفی هن. یکیشون آرت اینستالیشنه، یا یارو تو این کاره و توی یکی از اینستالیشناش میاد به صورت حضوری با آدما شروع میکنه دستشو با چاقو خط خطی کردن و همینجوری خون میچکه ازش. و رف سیمنز میگه این منتال ایشو داره
و یه آدم دیگه، یه خواننده معروف دیگه هم مثلا میومده اونم همجوری مثلا رگشو میزده و خودکشی میکرده. رف سیمنز میگه این آدما منتال ایشو دارن و عین این تروریستا میمونن، اما چون این آدمای معروفیان به چشم نمیاد و اون تروریسته انقدر مورد نقد و بررسی قرار میگیره، ولی این دوتا آدما یکی هن. این منتال ایشو و تروریستا یکی هن. و این نمونه ای بود که میخواستم راجع به تو بگم. میگه آدمای احمقم یه دلیلی داره. اینم میخواست بگه که تروریستا هم عین اینا منتال ایشو دارن دیگه، فقط این معروفه و کسی به چشمش نمیبینه، ولی حالا اون اگه میره بمب میزنه فلانجا به چشم آدما میاد. حالا چجوری میتونه رگ بزنه همینجوری خون بیاد مردم وایسن تماشاش کنن؟ تو مشکل داری، اونم دقیقاً. مشکل داره. خیلی آره لباس جالبیه. مثل همن، ولی خب فرقشون اینه که یکی داره صدمه جانی گنده به یکی میزنه، یکی داره نمیزنه. حالا فعلا ممکن، ولی اونم میفهمم به میزنه، نوبه یه اونم تروریست میزنه، فکری هست. آره بالاخره یه سری فالوور خودشو داره. آره خب جون کسی حالا فعلا اونجوری نگه، ولی خب آره دوباره تاثیر اتفاقی میذاره. میفته که یه روزی هم جون اونا رو بگیره. آره. پارمیس، آدمایی که دوست دارن باهات صحبت کنن چطوری میتونن با در ارتباط باشن؟ پیج اینستاگرامم. اوکی، پس من لینک پیج اینستاگرام تو میذارم. و برنامه چیه؟ پس موندی توی ایران و آیا فکر میکنی بری به سمت تولیدی؟ نه، ولی خیلی دوست دارم به همه کمک کنم. برند خودم هم 2 ساله گذاشتم کنار، دوباره برمیگردم به طرفش. سعی میکنم به بچه ها هر چیزی که یاد گرفتم و یاد خواهم گرفت و حتما کمک کنم، چون بچه ها تدریس میکنی؟ میتونن. آره تدریس میکنم توی مدرسه و سعی میکنم کم نذارم، هرچی بیشترم بدونم به بچه ها کمک کنم، چون خیلی ایده های خوبی میتونیم داشته باشیم. ما آدمای خوبی هستیم و تو این داستان موفقیم ما ایرونیا به نظرم، فقط شرایطمون یکم سخته. ما آدمای خوشتیپ زیاد داریم، خوش سلیقه زیاد داریم، طراحای خوبی داریم که اگه یکم این زیر ساختاشون رو درست کنن به جاهای خیلی خوب میرسیم و میتونیم جهانی بشیم. چرا که نه؟ من این امیدو دارم، امیدوارم که بتونم کمک کنم. آره با ایران تو هر زمینه و تو هر اینداستری، تو از رباتیک بگو تا فشن دیزاین، آتیش زیر خاکستره. آره و من امید دارم، احساس میکنم میتونم. چاره دیگه نداریم. چاره دیگه ای ندارم، فعلا هستم تا بزنه به سرم که دیگه برم. پارمیس دمت گرم، بسی لذت بردیم. من مرسی. کلی یاد گرفتم. چقدر اتفاقات جالبی افتاد. یعنی به قول معروف، یعنی برای من یه اتفاقی الان افتاد اینه که چیزایی که فکر میکنی خیلی هم احمقانه هم هست، به قول تو همین زیپ، چقدر تاریخ مهمه دونستنش. خیلی. آره تمام این ترندا چی پشتش بوده، چی پشتش بوده که این اتفاق افتاده. آره. و خیلی جالبه. یعنی هر بار من یه موضوعی رو فکر میکنم نه برای من نیست، ولی وقتی باهاش آشنا میشم اینجورم که ای بابا چرا ما کمتر میدونستیم راجبش. دمت گرم. مرسی از تو بدرخشی. مرسی تو بتابی این نالج تو بتابونی به آدما. ایشالله. مرسی. امیدوارم که بیایم و دفعه بعدی که باهات صحبت میکنم برند تو بیاری پرزنت کنیم. ایشالله. آره مرسی سهیل، خیلی متشکرم. با هم حرف زدیم. همین دیگه. دمت گرم. مرسی. خداحافظ سهیل. خداحافظ.